اسلو پایتخت نروژ، هتل رادیسون پلازا، طبقه 28، اتاق 2805. پیکر بیجان یک دختر جوان رو پیدا میکنن که از بعد از کشفش یکی از عجیب ترین و مرموز ترین پرونده های جنایی 30 سال اخیر جهان شکل میگیره. سلام، من امیر خالقی ام. ما اینجا قرار پرونده های جنایی رو با هم دیگه تحلیل بکنیم که در کنار اون ترس و هیجانه به یک آگاهی برسیم. آگاهی از نحوه ارتکاب جرم و نحوه انتخاب قربانی ها. اگر این موضوع رو دوست داری، اگر به این موضوع ها علاقه داری، کانال من رو سابسکرایب کن و با من همراه باش. غروب چهارشنبه 31 می 1995 توی نروژ شهر اسلو و هتل رادیسون پلازا یک خانومی وارد هتل میشه و به سمت کانتر رزروشن هتل میره. بهش میگه که یک اتاقی رو چند روز پیش تلفنی رزرو کرده بود. رزروشن وقتی بررسی میکنه میبینه بله، این خانم چند روز پیش با این مشخصات تماس گرفته و یک اتاقی رو برای 2 نفر رزرو کرده، یعنی یک آقا و یک خانم. اون فرم مخصوص پذیرش رو به این خانم میده. این خانم فرم رو پر میکنه، کلید اتاق رو تحویل میگیره و به اتاقش میره. توی اون هتل حدود 3 روز سکونت داشته و توی 3 روز از اتاقش اصلا بیرون نیامده. یعنی غذا هم میخواسته سفارش میداده و جلوی در اتاقش میبردن و هیچ جایی نرفته و اصلا از اتاقش هم خارج نشده. توی روز سوم یکی از صندوقدارهای هتل یا یکی از رزروشن های هتل وقتی شیفت ها که تغییر میکنه اتاقها و مدارک رو بررسی میکنه و متوجه میشه که کسی که توی اتاق 2805 ساکن هست هیچ کارت شناسایی یا مدارکی رو به هتل تحویل نداده. سراغ این خانم میره، یعنی میره جلوی در اتاقش، در میزنه اما کسی جواب نمیده. چند لحظه اونجا وای میسته، دوباره در میزنه و زمانی که برای بار دوم در میزنه صدای شلیک میشنوه. خب ابتدا استرس میگیره، میترسه، شروع کنه به صدا کردن کسی که داخل اتاق در میزنه ولی کسی جواب نمیده. تصمیم میگیره که از آسانسور استفاده بکنه و با آسانسور به طبقه همکف بره. با آسانسور به طبقه همکف میره تا به حراست خبر بده. حدود 15 دقیقه طول میکشه تا این با آسانسور بره پایین، این 28 طبقه رو بره پایین، دوباره با حراست به طبقه 28 برگردن. با رئیس حراست برمیگردن. خب در اتاق از داخل قفل بوده و نمیتونستن وارد بشن. به خاطر همین رئیس حراست از کارت امنیتی مخصوص خودش استفاده میکنه و در اتاق رو باز میکنه. زمانی که وارد اتاق میشن با پیکر بیجون و خونالود اون خانم روبرو میشن که روی تخت افتاده. خب به پلیس اطلاع میدن و پلیس هم وقتی وارد محل میشه با توجه به چیزهایی که در وهله اول میبینن، یعنی ما خودمونم اگر توی اون شرایط باشیم وارد اون صحنه بشیم، خب یک خانومی رو میبینیم که توی سرش یک تیری شده و اسلحه توی دست خودشه. خب قطعاً چیزی که به ذهنمون میرسه در وهله اول خودکشیه دیگه. پلیس هم همین نظر رو داشت و با توجه به چیزهایی که بهش گفتن این خانم 3 روزه که توی این هتل سکونت داره و از اتاقش بیرون نیامده. پلیس هم اول گفته خب احتمالاً افسردگی داشته و گوشه‌گیر بوده و در نهایت هم خودش به زندگی خودش پایان داده. اما توی تحقیقات بعدی و شواهدی که از اون اتاق به دست میاد این نظریه رو نقض میکنه، یعنی نظریه این که خودش به زندگی خودش پایان داده. اما اون شواهد چی هست؟ خیلی ممنون که تا اینجا اومدین و من رو دنبال میکنید. فقط اومدم بگم که اگر برنامه من و کانال من رو دوست دارین منو سابسکرایب بکنید و به من انرژی بدید تا منم بتونم برنامه‌های بهتری رو برای شما تهیه بکنم. بریم سراغ ادامه ماجرا. اما شواهدی که پلیس با بررسی اون صحنه و اتاق اون خانم به دست میاره چیه؟ خب ابتدا میرن سراغ مدارکی که به رزروشن داده و اون فرم پذیرشی که پر کرده بود روز اول. خب مدارکی که وجود نداره، هیچ مدرک شناسایی این خانم به هتل تحویل نداده و مشخصاتی که توی برگه پذیرش نوشته رو بررسی میکنن. میبینن که خب نوشته اسمش رو به عنوان جنیفر فرگیت و اهل آلمانه
و اینکه مشخصات زیاد دیگه هم توی فرم پذیرش نیست و یک آدرسی هم نوشته. آدرس رو بررسی میکنن، مشخصات رو بررسی میکنن و به یک چیز بسیار عجیب میرسن. اینکه اولا که اون آدرسی که اونجا نوشته کاملا جعلیه. دوم اینکه هیچ شخصی به اسم جنیفر فرگیت وجود خارجی نداره. به اتاق برمیگردن، وسایل شخصیشو مورد بررسی قرار میدن و میگردن توی وسایل ببینن چیزی پیدا میکنن یا نه کارت بانکی وجود داشت، نه گواهینامه، نه کارت شناسایی، نه هیچ چیز دیگه مبنی بر این که مشخص بکنه این خانم کیه توی اتاقش و توی وسایلش وجود نداشته. و یک تحقیق دیگه ای میکنن، یعنی هرچی میرن جلوتر، هرچی وسایل رو میگردن، هرچی اتاق رو میگردن، سوالهای بیشتری ایجاد میشه. توی وسایل شخصیش نه مسواک بوده همراهش، نه لوازم آرایش بوده، نه هیچ وسیله شخصی یا انفرادی دیگه. لباس ها رو بررسی میکنن. اما نکته بسیار عجیب این پرونده و این اتفاق اینه که سراغ لباس ها میرن و یک چیز عجیبی رو باهاش روبرو میشن. یکی این که خب لباس های بالاتنه بسیار زیاد داشته و پایین تنه نه، یعنی شلوار نداشته. مثلا شلوار یه دونه یا دو تا بوده ولی بالاتنه تنوع لباسی زیادی بوده. نکته بسیار عجیبترش چیه؟ اینکه مارک ها و لیبل های لباس ها به طور کاملا دقیق بریده شدن. یعنی مشخص نیست این لباس برندش چیه یا متعلق به چه کشوریه، کی اصلا اینو تولید کرده. این یکی دیگه از اتفاقهای عجیب این پرونده تا به الان. چمدونش رو میگردم، میرم سراغ چمدونش. داخل چمدونش خب یه سری از لباسهاش بود، یک عطر مردونه بوده و یک کیف دستی بسیار گرون قیمت که داخلش چی بوده؟ داخلش فقط 25 تا فشنگ بوده. و چیزهای عجیب تری که بهش دست پیدا میکنن اینه که بعد از اینکه نفهمیدن و نتونستن بفهمن که هویت این خانم چیه، پلیس اینترپل یا پلیس بین الملل وارد پرونده میشه. از طریق اثر انگشت و مشخصاتی که به دست آورده بودن بررسی میکنن و جالبش اینه، فکر کنید به چی میرسن. هیچ شخصی در جهان به اسم جنیفر فرگیت وجود خارجی نداره. خب پس این کیه؟ یا لوئیس فرگیت کیه؟ کسی که اتاق رو به اسم اون هم رزرو کرده بودن. اما بریم سراغ تحلیل این پرونده و اینکه چیزهایی که به دست اومده چه چیزی رو میتونه به ما بفهمونه و ما ازش به چه چیزهایی میتونیم برسیم. من نظرم اینه که اول ما بریم سراغ این موضوع که اول بهش برسیم، ببینیم مثلا این خودکشی بوده یا قتل بوده. ببین شواهد بسیار زیادی وجود داره همین الان که میخوایم راجبش حرف بزنیم که میتونه ما رو به قتل برسونه. اما وقتی میریم به سمت قتل خیلی سوال ایجاد میشه که هیچ جوابی براش وجود نداره. چرا میگم خودکشی؟ به نظر من احتمالش خیلی پایین‌تره نسبت به قتل. چرا؟ دونه دونه با هم دیگه بریم جلو. یه دونه این که نحوه گرفتن اسلحه توی دستش خیلی عجیب بوده. ببین تیر توی شقیقه برخورد کرده و نحوه گرفتن اسلحه با شست بوده، یعنی اسلحه اینجوری روی سینش بوده. ببین هیچ کس اینجوری که به خودش شلیک نمیکنه قطعا. اگر قرار بوده اینجوری شلیک بکنه باید این شکلی انجام میشده و اسلحه باید با این انگشت اقدام به شلیک کردن میکرده. نحوه گرفتنش خب خیلی عجیبه. یک اتفاقیه که ببین اون اسلحه‌ای که از این خانم به دست آوردن رو مورد بررسی و تحقیق انجام دادن و روش آزمایش کردن. ببین اسلحه لگد زیادی داره. تو اگر اینجوری هم زده باشی احتمالی که این انگشت در بره یا اسلحه پرت بشه زیاده. این چجوری شلیک کرده، رو تخت افتاده و اسلحه روی سینشه. این اصلا یه چیز غیر ممکنه، یعنی تئوریه که اصلا نمیتونیم ما روش خیلی صحه بذاریم مبنی بر این که این خودش اقدام کرده. این اتفاق عجیبه. نکته بعدی اینه که توی بررسی ها هیچ لکه خونی روی دستش نبوده. یعنی طبق گزارش های کسایی که خودشون این کار رو انجام دادن، یعنی خودشون به زندگی خودشون پایان دادن، زمان شلیک قطعاً چند قطره خون روی دست باید باشه. با توجه به اینکه توی صحنه
قطرات خون هم روی سقف بوده هم روی دیوار، اما دست تمیز بوده، هیچ چیزی، هیچ قطره خونی روی دست نبوده. و این باز هم یکی از دلایلی که ما میتونیم به این فکر کنیم که خب ما میتونیم یک شخص دیگه ای رو هم در نظر داشته باشیم که لحظه‌ای که این اتفاق افتاده توی اون لوکیشن حضور داشته. اما بخوایم به اتفاقات بعدی برسیم. یک بشقاب غذا سفارش داده قبل از دقیقاً این اتفاق که اون غذا رو هم نخورده، یعنی غذا کامل مونده بوده و اگر نمیخواسته غذا بخوره یا اگر فکر این داستان رو داشته که خودش بخواد برای خودش این کار انجام بده، چرا غذا سفارش داده؟ و موضوع بعدی این که زمانی که پیداش کردن لباسای یک دست مشکی تنش بوده، لباسای شیک رسمی، انگار که آماده بوده برای رفتن به یک مهمونی. خب ببین، کسی که میخواد این کار رو انجام بده چرا باید غذا سفارش بده؟ چرا باید لباسای شیک بپوشه؟ و یک اتفاق عجیبتر، چیزی که توی اتاقش پیدا کردن، اون کیف دستیه رو که بهتون گفتم 25 تا فشنگ توش بوده. اگر کسی بخواد این کارو بکنه یک فشنگ کافیه دیگه براش. 25 تا فشنگ برای چی همراهش بوده؟ خب ببینید اتفاقاییه که نمیشه به همین راحتی از کنارش گذشت و بگیم خب پس خودکشی بوده. نه، اصلا نمیتونیم ما به این اتفاق فکر بکنیم. اگر ما احتمال این رو بدیم که شخص دومی اونجا بوده، ببین ما احتمال شخص دوم رو از کجا میتونیم بدیم؟ زمانی که لباس ها رو بررسی میکنیم میبینیم مارک های لباس ها رو کندن. این کار یک رویه عادی توی سرویس های اطلاعاتیه، یعنی اولین کاری که میکنن این اتفاق. و زمانی که این کار رو انجام میدن، زمانی که این لباس ها همراهشونه بدون مارک و بدون لیبل، یعنی دارن اقدام میکنن برای یک عملیات. و سرویس های اطلاعاتی براشون خیلی فرقی نمیکنه که با در بسته روبرو بشن. یعنی ما اگر این فرضیه رو بگیریم که در از داخلم قفل بوده، خیلی برای کسی که عضو یک سرویس اطلاعاتیه فرقی نمیکنه در قفل باشه یا قفل نباشه، به هر حال ورود پیدا میکنن. و یک اتفاق دیگه هم که سرویس های اطلاعاتی رو شاملش میشه اینه که خب اینا بعد از حذف یکی از اعضای سرویس به سراغ خانواده‌اش میرن و یک مبلغ زیادی رو بهشون میدم. یعنی این پولیه که از طرف فرزند شما یا اعضای خانواده شما پیش ما بوده و بدونید که اون یک قهرمان بوده و یه جوری قصه رو جمع میکنن دیگه، میگن برای کشورش کار میکرده و یه جوری قصه رو جمع میکنن. ما این فرضیه رو میتونیم بدیم که عضو یک سرویس اطلاعاتی بوده. یعنی خیلی فرضیه قوت‌داریه با توجه به شواهد و اتفاقایی که توی اون صحنه پیدا شده. و در نهایت هم حالا به خاطر عملیات یا اتفاقایی که بوده اون شخص رو حذف کردن یا به خاطر اطلاعاتی که داشته اون شخص رو حذف کردن. خب ما اگر بگیم شخص دومی در ماجرا دست داشته، زمانی که رزرپشن اومده پشت در بوده صدای شلیک رو شنیده دیگه، پس یعنی اگر رو شخص دومی باشه اون لحظه باید اونجا باشه. این 15 دقیقه میره میاد. یک احتمال اینه که اگر شخص دوم بوده باشه توی اون 15 دقیقه از اتاق خارج شده، چون ببین از طریق پنجره که نمیتونسته فرار بکنه، چون طبقه 28م بوده، یه جوری غیر ممکن بوده این اتفاق، مگر یک اتفاق عجیبی باشه حالا از یک طریق ورود کرده باشه. یا احتمال دیگه هم اینه که توی اتاق قایم شده باشه دیگه، تا یک تایمی قایم شده باشه که تا فرصت فرار رو پیدا کرده باشه. اما هر اتفاقی که افتاده، یعنی اگر شخص دومی هم در کار بوده، بسیار درست و طبق برنامه و کاملا حرفه‌ای این کار رو انجام دادن. اما باز هم ما میتونیم راجع به این قضیه خیلی فکر بکنیم و خیلی راجعش بحث بکنیم که اتفاق خود احتمالش بسیار ضعیفه، مگر اینکه این آدم یک آدم بسیار افسرده‌ای بوده باشه و به یک جایی رسیده باشه که بگه من زندگیم رو تموم میکنم و نمیخوام هیچ اثری از من توی دنیا باشه و نمیخوام هیچ کسی من رو پیدا بکنه. باز همین احتمالش خیلی ضعیفه. چطور مدارک رو از بین بردی؟ اثر انگشتش رو چطور، هویتش رو چطور پاک کرده؟ چرا 25 تا گلوله کنارش بوده و همراهش بوده؟ چرا غذا سفارش داده؟ چرا لباس؟ و اتفاقهایی که ما در موردش حرف زدیم. یکی از پرونده‌هایی که الان بعد از گذشت 30 سال هنوز حل نشده، جسد این خانم 1 سال هم حتی نگه داشته شد، دفن نشد تا شاید خانواده‌ای پیدا بشه، تا شاید کسی سراغش رو بگیره، اما این اتفاق نیفتاد و کاملا غریبانه دفنش کردن. حتی 1 بار هم طبق گزارشات نبش قبر کردن و این خانم رو، جسدش رو بیرون آوردن، دوباره تحقیق کردن تا شاید بتونن به یک سرنخی برسن.
اما هیچی. و میگم بعد از گذشت 30 سال هنوز هویت این خانم مخفیه و جنیفر فریگیت کیه، از کجا آمده و کارش چی بوده یا مأموریتش چی بوده هنوز مشخص نیست. ما شاید هرگز نفهمیم جنیفر فریگیت کیه، اما این پرونده یک چیزی رو به ما یاد میده، اونم این که آدم‌هایی هستن که از این دنیا میرن و هیچ وقت شناخته نمیشن. و تنها اطلاعاتی که از این خانم به دست اومده توی تحقیقات و آزمایشاتی که انجام دادن اینه که این خانم یک نژاد اروپایی داره و هیچ چیز دیگه‌ای در دست نیست. شما هم نظراتتون رو برای من کامنت کنید. نظرتون راجع به این پرونده چیه و به نظرتون واقعیت چیه و چه اتفاقی میتونسته افتاده باشه. دمتون گرم تا اینجا ویدیو با من همراه بودید، برنامه من رو میبینید. خواهشی که همیشه ازتون دارم اینه که منو سابسکرایب کنید، علامت زنگوله رو فعال کنید، لایک کنید و توی کامنت نظراتتون رو راجع به این کانال و پرونده هایی که کار کردیم و راجع بهش حرف زدیم بگید. خداحافظ.